تو این سوال یک بتون مسلح داده شده که مشخص هست بتون با 4 تا میلگرد مسلح شده. صورت سوال میگه که اگر اطلاعات مربوط به مسئله 449 که مسئله 449 رو من اینجا آوردمش داشته باشیم، با این فرض که به جای عرض 300 میلیمتر عرض تبدیل بشه به 350، یعنی اینجا 350 باشه. اگر گشتاور 375 کیلو نیوتن متری به این بتون وارد بشه به این شکل، با دونستن مدول لاسته بتون برابر با 25 گیگاپاسکال و فولاد برابر با 200 گیگاپاسکال، ماکسیموم تنش ها رو توی بتون و توی فولاد به دست بیارید. خب برای اینکه ماکسیموم تنش رو توی بتون و فولاد به دست بیاریم، اول بایستی بیایم و بتون و این مجموعه رو، بتون و فولاد رو تبدیلش بکنیم به یک جنس. به چه شکلی؟ میدونیم که بتون توی کشش ضعیف عمل میکنه و تقریبا کارکردی نداره، در عوض توی فشار تحمل خیلی بالایی داره. پس من سطح مقطع رو طوری تقسیم میکنم که یک قسمتش توی فشار قرار بگیره بتونش، و قسمتی که توی کشش قرار میگیره عملاً بتونش کارکردی برای ما نداره. پس ما یه همچین سطح مقطعی داریم برای بتون، و قسمت پایینش که فولاد هست، فولادش عملاً توی کشش فعال میشه و کشش رو تحمل میکنه. منتهاش فولاد به صورت میلیگرد هست. برای اینکه فولاد رو هم تبدیلش بکنیم به بتون که جنسش یه جنس باشه، اول برم مساحت بتون، مساحت فولاد را حساب کنم. مساحت فولاد رو بخوایم حساب کنیم، ما 4 تا، پس بنویسم آی استیل، ما 4 تا میلگرد داریم. پس 4 تا مساحت میلگرد ها، 4 تا پی ضرب در شعاع میلگرد ها رو قطرش رو داریم 25 تا، پس شعاعش میشه 12.5 به توان 2، 4 تا پی آر 2 که مساحت میلگرد ها رو اگر حساب بکنیم میشه 1962.5 میلیمتر مربع. خب این مساحت میلگرد ها هست. حالا خود میلگرد ها نسبت به بتون چقدر قوی تر هستن؟ اگر مدول الاستیسیته بتون رو به فولاد رو به بتون تقسیم بکنیم، 200 تقسیم بر 25 میشه 8. پس من اگر بخوام این مقطع فولادی رو که مساحتش رو به دست آوردم تبدیلش بکنم به بتون، عملاً n ضرب در آی اس مقدارش میشه 15700. پس مساحت فولادی که تبدیل شده به بتون 15700 است. پس ما اینجا یک مساحت خیلی باریک داریم به مقدار 15700 از جنس بتون، البته که تبدیل یافته فولاد باشه. خب حالا ما یک مساحت بتونی بالا داریم و یک مساحت فولادی یا بگیم بتونی که تبدیل یافته فولاد هست این پایین داریم، و لازمه که حالا بریم مرکز سطح رو پیدا کنیم، به خاطر اینکه می‌خوایم گشتاور رو قرار بدیم روی مرکز سطح. خب برای پیدا کردن مرکز سطح من این مقدار رو اسم گذاری میکنم y، و میدونیم که این فاصله چقدر میشه. این فاصله میشه 540 منهای 60، یعنی 480 منهای y، یعنی این فاصله هست 480 منهای y. خب برای پیدا کردن مرکز سطح من مبدأ رو اینجا میگیرم. اگر مبدأ رو اینجا بگیریم، اون چه که سطحی که رو به از بالا وجود داره با سطحی که رو به از پایین وجود داره بایستی گشتاورهای یکسانی داشته باشن. پس میگم که مساحت قسمت بالایی میشه چی؟ میشه عرض 350، این عرض 350 بوده، عرض 350 ضرب در مرکز سطحش فاصلش تا مبدأ میشه ضرب در مساحتش ضرب در وای، 350 ضرب در وای میشه مساحت بالایی ضرب در فاصلش تا مرکز سطح، یعنی ضرب در وای دوم. بایستی با مساحت پایین که 15700 هست ضرب در فاصلش تا مرکز سطح، این فاصله یعنی 480 منهای وای، 480 منهای وای بایستی برابر باشه.
خب میتونیم این عبارت رو سادش بکنیم. میشه 100 و این سمت راست سمت چپ 350 تقسیم بر 2 میشه 175. میشه 175 y2 بعد سمت راست هم 15700 ضرب در منهای y بشه، میاریمش سمت چپ میشه به اضافه با 15700 ضرب در y 15700 y. خب یه 15700 هم ضرب در 480 باید بکنیم که بیاریمش سمت چپ. پس منهای با اگر ضرب بکنیم میشه منهای با 7.5 ضرب در 10 به توان 6 مساویه با 0. پس من این عبارت رو سادش کردم به این شکل. یه معادله درجه 2 به من داد. خب میتونم معادله درجه 2 رو حل بکنم و y رو به دست بیارم. خب اگر حلش بکنیم مقدار y میشه منهای با 15700 به اضافه و منهای، خب اگه منهاش رو استفاده بکنیم عملا منهای رادیکالی که استفاده میکنیم یه وای منفی به ما میده، در صورتی که نبایستی وای یا مقدار مرکز سطح منفی باشه. پس میام از مثبتش استفاده میکنم به اضافه رادیکال 15700 به توان 2 و منهای که تبدیل میشه به اضافه. چرا؟ به خاطر اینکه ریشه های معادله درجه 2 به این شکل حساب میشد: منهای b در مثبت و منفی رادیکال b2 منهای 4 تا ac تقسیم بر 2a، به شرطی که معادله ما اینجوری باشه: y2 ay2 به اضافه by به اضافه c مساویه با 0. خب الان من وقتی میخواستم 4 تا ac رو حساب کنم، چون علامت منفی پشتش بوده، منهای a یعنی منهای 175 ضرب در c، خود c هم یه منفی داره پس تبدیل میشه به علامت مثبت، پس میشه به اضافه با 4 ضرب در 175 ضرب در 7.5 10 به توان 6 تقسیم بر 2a میشه 2 ضرب در 175. اگر این رو حساب بکنیم مقدار y به دست میاد 167 میلیمتر، یعنی این طول 167 میلیمتر. خب مقدار پایینیش رو هم میتونم حساب کنم. 480 منهای 167 میشه چقدر؟ 480 منهای 167 میشه 313. پس این طول 313 هست. خب مرکز سطح پیدا شد. حالا بایستی برم مومان اینرسی رو حساب کنم. مومان اینرسی رو حساب کنیم چون میخوایم توی رابطه سیگما مساوی با ام سی آیام استفاده کنیم. خب برای حساب کردن مومان اینرسی آی، خب من دو تا سطح دارم، یه سطح بالا و یه سطح پایین که خیلی خیلی باریک هست ولی مساحتش رو میدونیم. خب سطح بالا آی، مساحت مومان اینرسی مستطیل حول یکی از لبه هاش میشه 1/3 عرضش که هست 350. 1/3 عرض مستطیل رو داشتیم 350، پس میذارم 350 ضرب در ارتفاعش که 167 هست به توان 3. مومان اینرسی مستطیل حول یکی از لبه هاش 1/3 بی هاش 3 هست. خب این عبارت مال مستطیل به اضافه خب مومان اینرسی مساحت پایینی چون خیلی نازک هست پس مومان اینرسیش رو لازم نیست حساب کنیم، ولی آدیدو یعنی انتقالش به محور مختلف به مبدأ رو لازم حساب کنیم. پس به اضافه مومان مساحتش که از 15700 ضرب در فاصلش که هست 313 به توان 2 یه ضرب در 10 به توان منهای 12 هم برای تبدیل به متر میگذارم. مومان اینرسی رو اگر حساب کنیم مقدارش میشه 2.08 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر به توان 4. خب این مومان اینرسی. حالا میرم سراغ تنش. برای محاسبه تنش توی بتون این بالا سیگما مساوی با ام سی آیوم. گشتاور چقدر بوده؟ توی صورت سوال گشتاور رو به ما داده 175 کیلو نیوتن متر. پس سیگما مساوی با 175 کیلو نیوتن متر ام ضرب در سی فاصلش، فاصله تار خنثی تا ماکسیموم تا دورترین نقطه، ضرب در 167 10 به توان منهای 3
167 10 به توان منهای 3. مومنت اینرسی رو هم داریم 2.08 10 به توان منهای 3. خب میتونیم تنش رو توی بتون محاسبه کنیم. مقدار تنش میشه 14 مگا پاسکال. برای فولاد چی؟ برای فولاد هم به همین ترتیب گشتاور رو داریم 175 10 به توان 3. ضرب در فاصلش تا فولاد که 313 هست 313 10 به توان منهای 3. مومان اینرسی رو داریم 2.08 ضرب در 10 به توان منهای 3. اما برای فولاد ما بایستی ضریب n رو هم در نظر بگیریم. ضرب در 8 رو هم بایستی براش به کار ببریم تا بتونیم تنش رو توی فولاد حساب کنیم. مقدار تنش رو توی فولاد حساب کنیم میشه تقریبا 210 مگا پاسکال.